با عرض سلام به همه شما عزیزان. در این کانال می‌خواهیم درباره ادیان بحث کنیم و امیدواریم صحبت‌های ما برای کسانی که پرسش‌هایی درباره دین دارند و می‌خواهند در این باره بیشتر بدانند مفید باشد. بحث خودم را با ذکر یک مثال آغاز می‌کنم. همه ما در زندگی و در همسایگی خود شاید سالها کسانی را هر روز دیده باشیم و آنها را از نظر ظاهر به خوبی بشناسیم و برداشتی ذهنی هم از آنها داشته باشیم، چه خوب یا بد. ولی گاهی این آشنایی ظاهری تبدیل به آشنایی عمیق‌تر و حتی رفت و آمد می شود و در این صورت با سابقه آن شخص، روحیات، اخلاقیات، نظام ارزشی و رفتاری او بیشتر آشنا می شویم. در این صورت به قضاوتی متفاوت از قبل درباره او می رسیم، چه مثبت و چه منفی، و تصمیم می گیریم که بیشتر با او باشیم و یا اینکه در کل از او دور شویم. همه دوستی ها کمابیش این گونه است. آشنایی با دین هم درست همینطور است. گاهی در حالی که فکر می‌کنیم دین را به خوبی می‌شناسیم، آشنایی عمیقی با او نداریم و هیچ وقت پیش نیامده که از نزدیک درباره دین بیشتر مطالعه کنیم. مشکل در واقع از اینجا پیش می‌آید که همه ما چون در فرهنگ، محیط و خانواده دینی بار آمده ایم، گمان می‌کنیم که زیر و بم دین را به خوبی می‌شناسیم و بنابراین نه تنها درباره دین خودمان بلکه درباره دین‌های دیگر هم اظهار نظر می‌کنیم، غافل از این که آشنایی عمیق با دین نیازمند مطالعه و تحقیق و بررسی دقیق‌تری است. در مثالی که گفتم، پس از اینکه با افراد همنشینی بیشتری کنیم و با روحیات اونها بیشتر آشنا بشیم، در اون صورت میتوانیم اونها رو بهتر بشناسیم. آشنایی عمیق با دین چگونه به دست میاد؟ آشنایی عمیق با دین دست کم به 3 مؤلفه نیازمنده. 1. اراده، یعنی بخواهیم که با دین یا ادیان دیگر بیشتر آشنا بشیم. 2. داشتن دانش مناسب و همچنین 3. در پیش گرفتن روش مناسب. رشته مطالعات ادیان دانش و روش تحقیق علمی درباره دین یا ادیان را در اختیار ما می‌گذارد. این رشته علمی که در دانشگاه‌های ایران با عنوان ادیان و عرفان شناخته می‌شود، در واقع رشته بین‌المللی است و با عنوان Study of Religion یا Religions و یا با عنوان Religious Studies در بسیاری از دانشگاه‌های دنیا تدریس می‌شود. ریشه‌های این رشته هم به چند سده قبل برمیگردد، یعنی پس از آشنایی اروپاییان در قرن 15 و 16 با فرهنگ‌های دیگر و رواج کشتیرانی و تجارت و آشنا شدن با فرهنگ‌های دیگر. در اونجا بود که غربی‌ها با دین‌های بومی آشنا شدند و همچنین با دین‌های شرقی، دین چین، هند، دین ایران باستان، و سعی کردند که بیشتر اونها رو بشناسند. اما پس از آن در سده 19 بود که این رشته به کوشش دانشمندانی مانند ماکس مولر آلمانی و یا ادوارد برنت تایلر از انگلستان به عنوان یک رشته دانشگاهی
در دانشگاه‌ها تدریس شد و به رسمیت شناخته شد. ما در این درس گفتارها می‌خواهیم که با این رشته بیشتر آشنا بشیم. به کانال مطالعات ادیان خوش آمدید. بحث خودم رو با معرفی چند اسلاید درباره دین‌های گذشته آغاز می‌کنم. اینها دین‌ها و اسطوره‌های باستانی هستند، نمادهای اونها هستند، ساختمان‌ها هستند که من میخوام در اینجا به شما معرفی بکنم. از سمت راست ردیف بالا تصویر اول تصویر یک زیگوراته، یعنی یک معبدی است که با عنوان زیگورات شناخته میشه. زیگورات‌ها معبدهای هرمی شکل بودند که قاعده بزرگی داشتند ولی رأس اونها خیلی کوچک بوده و در واقع به شکل نوک‌تیز به سمت آسمان کشیده شده بودند و هر چقدر که این پله ها رو بیشتر بالا می رفتیم به خدا که در آسمان جای داشته و به موجودات و باشندگان آسمانی نزدیکتر می شدیم. نماد بعدی دایره است که از دو بخش سیاه و سفید تشکیل شده که یین و یانگ چینیه. این نماد معروف فرهنگ و چین باستانه. بخش تاریکش بخش مؤنثه و بخش روشنش بخش مذکر. تصویر بعدی تصویر معروفی است با عنوان استونهنج که مربوط میشه به سرزمین بریتانیای امروزه در دوره‌های البته باستانی و مربوط میشه به دین‌های اون زمان. و تصویر آخر در سمت راست بالا از طرف سمت راست تصویری است از نماد سیک‌ها. سیک‌ها یا دین سیک دینی است که در قرن 15 در هندوستان در اثر ترکیب دین هندویی و اسلام به وجود آمد. در سمت پایین سمت راست تصویری است از یک خدای باستانی که بعد به ایران راه پیدا کرده. این تصویر در اصل مربوط به تمدن آشوره ولی بعداً در ایران هم دیده میشه و به عنوان فروهر یا فروهر شناخته میشه. تصویر کناری تصویر است از تهوت، خدای پیام‌آور مصری. در مصر باستان کار این خدا رساندن پیام خدایان بالاتر به خدایان پایین‌تر و همچنین به انسان‌ها بوده. اگر نگاه کنید سر این خدا سر یک حیوانه، سر لکلکه یا پرنده‌ای است که در مصر شبیه به لکلکه به عنوان آیبیس شناخته میشه و چون پرواز میکرده به سمت آسمان ها گمان میکردن که میره به سمت خدایان و با خدایان در ارتباطه. تصویر کناری تصویری است اون حلقه‌ای که مشاهده میکنید انخ که دم حیاتی، نفس حیاتی رو از خورشید خدا می آورده و جلوی بینی در واقع پادشاه و گویا که خورشید که خداست به پادشاه نیروی حیاتی و نیروی زندگی میده و این باعث می شده که پادشاه جنبه ملکوتی پیدا بکنه و متصل بشه به آسمان و بنابراین فرمان پادشاه فرمان خدا تلقی. در این اسلاید تصویر اول سمت راست یک ستون توتمی رو نشون میده که لایه لایه به تدریج از پایین به بالا که میاد خوانده میشه و تفسیر میشه. و تصویر وسط دوباره تهوت مصریه که یک انخ رو هم در دست او یا دست چپش گرفته و تصویر بعدی در کنار اون باز یک ستون توتمی. در این اسلاید بالا سمت راست تقویم دین آزتکه که از دین‌های آمریکای مرکزی بوده. تصویر کناریش مربوط میشه به بین النهرین باستان و مردم اینو نشون میده که دارن به درگاه خدای خودشون نیایش میکنن و دستهای خودشون رو به این شکل گرفتن به نشانه تواضع و احترام در برابر خدا. و اون تصویر پایین
تقویم مایا هاست که برج‌های 12 گانه رو نشون میده، برج‌های در واقع سال رو نشون میده و چرخش سال رو میتونید در این تصویر ببینید. هر کدام از اینها تفاسیر مختلفی دارن و من اینها رو اینجا گذاشتم که شما یک شمای کلی داشته باشید از بحث‌هایی که در این رشته مطرح میشه، اسطوره‌ها، ساختمان‌های دینی و نماد. کار این رشته یا لااقل چند تا از کارهایی که میتونیم بگیم مهمترین کارهای این رشته هستن اینه: یک، دین را تعریف میکنند. این که ما هممون با دین آشنا هستیم ولی به سختی میتوانیم تعریفی از دین ارائه بکنیم. آیا واقعا میشه دین رو تعریف کرد؟ یعنی تعریفی از دین بدیم که تمام دینهایی رو که در جهان وجود داره شامل بشه؟ این رو بعضیا گفتن که ممکن نیست. بعضیا به سختی تلاش کردن که تعریفی عرضه بکنن ولی تعریف‌های اونها هم نتونسته جامع افراد و مانع اغیار باشه. آیا ما میتوانیم دین رو تعریف بکنیم یا باید دینها رو تعریف بکنیم؟ دو، درباره تاریخ ادیان کند و کاف میکند. تاریخ دین یهود مثلا چه تاریخی بوده؟ دین یهود از کجا آغاز شده؟ چه مراحل تحول رو پشت سر گذاشته؟ دین مصر باستان در ابتدا چه بوده؟ چه تغییراتی رو، چه تحولاتی رو پشت سر گذاشته؟ 3، درباره خاستگاه و یا منشأ پیدایش دین بحث می‌کند. 4، به مطالعه اسطوره‌ها و مناسک دین‌های مختلف می‌پردازد و محتوای دین‌ها رو مطالعه و نقد و بررسی می‌کند. و در اسلاید بعدی درباره مطالعه علمی ادیان و اینکه چه فایده‌ای داره اصولاً. آیا فایده داره در دنیای امروز، در دنیای مدرن؟ چه سودی داره که ما وقت خودمون رو صرف مطالعه درباره ادیان بکنیم؟ خب تا موقعی که جوامع دینی وجود دارن و افراد دیندار هستن، اینا در کنار هم میخوان زندگی بکنن، برای اینکه اصطکاک کمتری با هم داشته باشن، بهترین راه اینه که دینهای همدیگر رو بشناسن، دین خودشون رو بیشتر بشناسن. بنابراین مطالعه علمی ادیان یک، میتونه بستری فراهم کنه برای زندگی اجتماعی بهتر و همراه با مدارای بیشتر. 2، به تعصب‌ها و خام اندیشی‌ها خاتمه بده و اینکه هر کسی به دین خودش، به فرهنگ خودش نگاه جانبدارانه و انحصاری داشته باشه و حقیقت رو فقط نزد خودش بدونه. 3، به خرافه‌گرایی و سطحی نگری خاتمه میده و یا دست کم اون رو کاهش میده. و 4، چشم‌اندازهای فکری و فرهنگی گسترده‌تری رو در برابر انسان باز میکنه. وقتی که شما فقط دین خودتون رو میشناسین، در واقع میتونیم بگیم که اطلاعاتتون درباره دین اطلاعات کاملی نیست، چنانکه فقط اگر شما شهر خودتون رو فقط بشناسید و هیچ شهر دیگری رو ندیده باشید، شناختتون از شهر خودتون هم شناخت کاملی نیست. وقتی شناخت شما از شهر خودتون، از محل زندگی خودتون کاملتر میشه که چند تا شهر دیگر رو هم ببینید و فرصت مقایسه پیدا بکنید. ماکس مولر که از پیشگامان مطالعات ادیانه در سده 19 جمله‌ای رو از گوته قرض گرفته بود و با اینکه گوته اون رو در زمینه زبان به کار می‌برد، ماکس مولر اون رو در زمینه ادیان به کار برد و تعمیمش داد به حوزه ادیان. گوته میگفت که هر کسی یک زبان بداند هیچ زبانی نمیداند و ماکس مولر اون رو تعمیم داد به دین و گفت هر کسی که فقط یک دین رو بشناسه هیچ دینی رو نمیشناسه.
مطالعاتی که درباره دین شد، نقدها و بررسی‌هایی که شد و همچنین شرایطی که حاکم بود بر عرصه در واقع فرهنگی و اجتماعی و سیاسی قرن 20 کلیساها را هم وادار به واکنش کرد. کلیسای کاتولیک در پی این بحث‌ها سمیناری تشکیل داد و در اون سمینار بیانیه‌ای داد و مفادی رو تصویب کرد. بعضی از اون بندها رو من برای شما میخونم. اول اینکه کلیسا دگربودگی ادیان دیگر رو به رسمیت شناخت و گفت در کنار مسیحیت دین‌های دیگه هم وجود دارن که اونها هم دین هستن و آنها را با برچسب غلط بودن و یا باطل بودن نباید دسته‌بندی کرد. فقط بگیم دین خودمون درسته، کاری که مسیحیت هم تا اون زمان کرده بود کمابیش. نتیجه بعدی که به دست آمد این بود که از گفتگوی بی‌طرفانه بین پیروان ادیان و نه روحانیان ادیان حمایت کنند. چرا پیروان ادیان و نه روحانیان؟ برای اینکه معمولا روحانیان قصد تبلیغ دین دارن و کسی که قصد تبلیغ دین داره خب میخواد دین خودش رو به دیگران بقبولونه و در پی این نیستش که دین دیگری رو به رسمیت بشناسه یا حتی بشناسه. بنابراین در اینجا شناخت درستی به دست نمیاد و جامعه دوباره میره به سمت همون درگیری‌های دینی. ولی اگر پیروان ادیان با هم دیگه گفتگو بکنن، محیطی فراهم بکنیم که پیروان ادیان بشینن با هم گفتگو بکنن، کتاب‌های هم دیگه رو بخونن، با هم دوست بشن، با هم بحث بکنن، با هم صحبت بکنن و با هم بیشتر آشنا بشن، این زمینه‌ای رو میتونه فراهم بکنه که تعصبات دینی کمتر بشه. و این گفتگوها نتیجه بعدی نه ابزاری است برای دستکاری عقاید دیگران، نه اینکه شما وقتی که میخواین دین دیگران رو مطرح بکنید اون رو نادرست مطرح کنید، بر اساس ذهنیت خودتون مطرح بکنید. نه این کار رو بکنید و نه بهانه‌ای است برای تبلیغ و هدفش نیز این نیست که یک دین التقاطی جهانی پدید آورد، کما اینکه عده‌ای 2-3 قرن دنبال این قضیه بودن. مثلا در قرن 17 لورد هربرت اهل چربری از انگلستان به سختی دنبال این بود که به دنبال اون نزاع‌های دینی که در قرن 17 به وجود آمده بود، مخصوصا بین کلیساهای کاتولیک و پروتستان و اون همه جنگ‌های 30 ساله مذهبی، خونریزی‌ها و دردگیری‌ها، گفت ما برای اینکه به نزاع‌های دینی خاتمه بدیم بهتر است که یک دین جهانی بسازیم، یک سری اصول رو بذاریم که در واقع شاید همون اصولی است که همه دین‌ها میتونن بر سر اونها توافق بکنن. بعد بگیم همه مردم جهان همین‌ها رو بپذیرن و اگر همه به این اصول معتقد باشن، این اصول یکسان، بنابراین دیگه سر دین‌های خودشون با هم دیگه درگیر نمیشن و خونریزی‌های مذهبی از بین میره، که البته به جایی نرسید و بعد میبینیم که کلیسا در قرن 20 نباید سعی بکنیم که یک دین التقاطی به وجود بیاریم و یا سازشی تصنعی صورت بدیم. خب حالا بیایم مثل رجال سیاسی که کنار هم دیگه میشینن سر یک منفعتی با هم دیگه سازش میکنن، بعد هم که اون منفعت از بین میره دوباره ممکنه بحث‌ها و دعواهاشون شروع بشه. این یک سازش قراردادی تصنعیه و نتیجه آخر این که بهتر از هر کسی به جای نقد دیگران به نقد سنت دینی خود بپردازد و سپس این نقدها به شکل جمعی بررسی شوند و باعث غنای فرهنگی بیشتر شوند. و در پایان میخوام پرسش‌های مهم رو یک بار دیگه مطرح بکنم. دین اصولاً چیست؟ چگونه تعریف می‌شود؟ بشر از چه زمانی دیندار بوده؟ و اگر زمانش رو پیدا کردیم ببینیم که اولین دین بشر چی بوده؟ نخستین دین بشر چه دینی بوده؟ و بعد نقش دین در تاریخ چه بوده؟ نقش اون در زمان کنونی چه میتواند باشد؟ و آیا دین‌ها در اصول با یکدیگر مشترکند؟ آیا جوهر مشترک دارند؟
چنانکه بعضی‌ها معتقدند که همه دین‌ها یک جوهر مشترک دارن، یک ذات مشترک دارن. آیا اینطوریه؟ اگر اینطوریه مثلا بیایم ببینیم که آیا در همه دین‌ها اعتقاد به خدا یا معاد دیده می‌شود؟ خب یکی از مسائل جوهری ادیانه. اگر قرار باشه که دین‌ها در اصول با هم دیگه یکسان باشند، آیا همه دین‌ها به خدا معتقدند؟ مثلا دین بودایی سنت ترواده یا به اصطلاح سنت هینیانه آیا به خدا اعتقاد داره؟ نه، در دین هینیانه بودایی هیچ اعتقادی به خدا وجود نداره. آیا اعتقاد به معاد وجود داره؟ نه. پس بنابراین چطوری میشه دین‌های دیگری که اینها براشون اصله، یکی از دو تا از اصول مهمشونه، بیان با دینی که این اصول رو اصلا در برنامه خودش نداره بیان به اعتقاد مشترکی برسن یا به نتیجه مشترکی برسن؟ و مسائلی نظیر اینها میشه در این باره بحث کرد. و پرسش دیگه این که نسبت دینها با عرفان چیست؟ عرفانها هم امروزه مخصوصا خیلی مطرح میشن، عرفانهای نوظهور و همچنین عرفان در طول تاریخ. آیا این عرفانها با دین ارتباط داشتن؟ آیا عرفانها از دل ادیان بیرون اومدن؟ یا نه، هیچ ربطی به ادیان نداشتن؟ عرفانهایی که امروز هستند چه؟ آیا این عرفانها ربطی به دین دارن؟ آیا ندارن؟ اصولا تعریف عرفان چیست؟ و بسیاری پرسش‌های دیگر. و اونچه که ما عهده‌دار، یعنی این رشته علمی عهده‌دار پاسخ دادن به اونه، اینه که چگونه میتوان به این گونه پرسش‌ها پاسخ داد. میتونم بگم که آثار بسیار زیادی، هزاران کتاب در این باره در دانشگاه‌های غربی، دانشمندان غربی در دانشگاه نوشته شده. دانشمندان غربی تحقیقات بسیار زیادی در این باره کردن که تنها تعداد انگشت شماری از اون آثار به زبان فارسی ترجمه شده و از بین آثاری که ترجمه شده متاسفانه تعداد بسیار انگشت شماری ترجمه‌های درست و دقیق هستند، چون بیشتر این ترجمه‌ها به دست افرادی انجام شده که بعضی‌ها حتی با ساختار جمله انگلیسی زیاد آشنا نبودند و بعضی‌ها که ساختار جمله انگلیسی رو می‌دانستند با این موضوع آشنا نبودند، یعنی با موضوعی که داشتن ترجمه می‌کردن آشنا نبودند. ما می‌دونیم که در ترجمه 3 شرط لازمه. هر کسی که میخواد متن رو ترجمه بکنه از یک زبان دیگری به زبان دیگر باید به زبان مبدأ مسلط باشه. مثلا اگر میخواد از زبان فارسی به انگلیسی ترجمه بکنه، اولا باید زبان انگلیسی رو خیلی خوب زبان فارسی رو خیلی خوب بدونه. دوم به زبان مقصد باید آشنایی کامل داشته باشه، یعنی زبان انگلیسی رو کامل بشناسه. سوم موضوع مورد ترجمه، موضوعی رو که داره ترجمه میکنه باید خوب بشناسه و ازش اطلاع داشته باشه، وگرنه ترجمه او نمیتونه ترجمه درستی باشه. کسی که زبان انگلیسی میدونه اما رشتهش جامعه شناسیه طبعا نمیتونه متنی رو که مربوط به فیزیک یا شیمی است ترجمه بکنه. من در اسلاید چند تا کتاب هم گذاشتم. اینا فقط نمونه‌هایی است از کتابایی که در این باره نوشته شده که چنانچه علاقه‌مند بودید میتوانید اینها رو مطالعه بکنید. و همچنین آثار بسیار زیادی وجود داره. کافیه که شما در گوگل تایپ بکنید Religious Studies و یه فاصله بوکس، ببینید که چقدر کتاب در این باره هست در دانشگاه‌های مختلف، در کتابخانه‌های دانشگاه‌های مختلف. و من خودم یه موقعی که رفتم وارد سایت کتابخانه لایدن هلند شدم، دیدم واقعا هزاران کتاب در اونجا فهرست شده فقط درباره مطالعات ادیان. تشکر میکنم که تا اینجا با من بودید.
امیدوارم که این بحث به درد شما بخوره و برای همه شما سلامتی و موفقیت آرزومندم.